سلام، به برنامه پلن بی خوش اومدین. امیدوارم هر جا که هستید در صحت و سلامت باشید. امروز در 24 ماه جون در سال 2025 بعد از 12 روز جنگ بین ایران و اسرائیل اعلام آتش بس شد، اون هم از طرف دونالد ترامپ و طرفین هم اون رو تایید کردن. اما بیایم برگردیم و 12 روز گذشته رو با هم دیگه یه مروری کنیم. از اوائل بامداد روز 13 جون 2025 بعد از حمله غافلگیر کننده اسرائیل به ایران با استفاده از نیروی هوایی و عوامل و مزدوران خودش در خاک ایران حملات غافلگیر کننده ای رو به شخصیت ها و مراکز حساس هسته‌ای نظامی در ایران انجام شد. با استفاده از هک پدافند ایران به مدت 6-7 ساعت ضربات مهلکی رو در ساعات اولیه به نیروهای نظامی ایران و مراکز هسته‌ای و نظامی ایران وارد کردند که بعد از خروج پدافند از هک ایران هم شروع کرد و اقدام به شلیک موشک‌های خودش به خاک سرزمین‌های اشغالی یا کشور اسرائیل کرد. اما همونطور که اسرائیلی‌ها قبل اعلام کرده بودند، اونها اهداف مشخص خودشون رو تارگت می‌کردند و با استفاده از هدف قرار دادن پدافند غرب کشور و شمال غرب کشور کریدور دسترسی خودشون به مرکز و بعداً به عمق 2300 کیلومتری خاک ایران یعنی مشهد باز کردند و بدون اینکه خطری اونها رو تهدید بکنه می اومدن و مراکز مورد هدفشون رو مورد اصابت قرار میدادن و برمیگشتن. اما این بدون برنامه ریزی قبلی و ارسال تجهیزات، تربیت نیروهای مزدور مخصوصا از اتباع افغانستانی و استخدام نیروهای ایرانی مقدور نبود. جایی که دانشمندان هسته‌ای ایران در محلهای سکونت خودشون یا درون خودروهاشون با بمبگذاری از بین رفتن و به شهادت رسیدند و یا فرماندهان اصلی نظامی ایران مورد هدف قرار گرفتن که عملاً قدرت پاسخگوی ایران رو کاهش بده. اما این تنها کافی نبود، اونها توان موشک ایران رو هم مورد هدف جدی قرار میدادن، جایی که موشک ها رو روی لانچرها میزدن. پادگان هایی که از اونها قبلا موشک شلیک شده بود یا شلیک میکردن رو حتما مورد هدف قرار میدادن که توان موشک ایران رو کاهش بدن که امکان حمله به اسرائیل به حداقل خودش برسه. اما ایران هم با تغییر تاکتیک حمله خودش از موشک‌های بالستیک استفاده می‌کرد و به جای پرتاب صدها موشک و پهپاد اقدام به پرتاب 10 تا 15 در هر موج حمله موشک بالستیک به سرزمین‌های اسرائیل می‌کرد که چند تایی از اونها هم از سپر چند لایه دفاع هوایی اسرائیل که با کمک ایالات متحده آمریکا، بعضاً انگلستان و فرانسه، اردن خارج از خاک اسرائیل هم مورد هدف قرار می گرفتن، به اهداف از پیش تعیین شده ایران برخورد می کرد. چیزی که اسرائیلی ها از جنگ بین اسرائیل و عرب تا کنون تجربه نکرده بودند. اینو فراموش نکنید. هرچند اونها همیشه در شرایط نظامی زندگی میکنند، اما
با پرتاب راکت ها یا موشک های حزب الله و حوثی ها هیچ وقت خسارت چشمگیری به خاک اسرائیل وارد نشده بود، اما در این بار اونها با موج تخریبی بالای غیر قابل پیش بینی موشک‌های ایرانی مواجه شدند. هرچند سعی کردند با استفاده از حملات گسترده به پادگان‌ها، مراکز و سوله‌های موشکی و لانچرهای ایران اون رو به حداقل خودش برسونن، اما با توجه به دست برتر تجهیزات نظامی اسرائیل با کمک تمامی کشورهای حامی خودش، عملاً آسمان ایران در تسخیر اسرائیل قرار گرفته بود و اونها با ایجاد کریدورهای امن می اومدن با پروازهای جنگنده های خودشون اهدافشون رو مورد هدف قرار میدادن. این جنگ در 12 روز تقریباً بین 600 تا 800 کشته، چه نظامی چه غیر نظامی، به ایران تحمیل کرد و بین 20 تا 30 کشته طبق آماری که اسرائیلی ها میدن به اسرائیل و هزاران زخمی از هر دو طرف. بسیاری از ساختمان ها تخریب شدند و هزینه بسیار سنگینی در این 12 روز به هر دو کشور تحمیل شد. تقریبا هر روز دفاع اسرائیل از پرتابه های ایرانی بین 200 تا 700 میلیون دلار برای اونها آب میخورد و مجموعاً در این چند روز آخر بسیاری از موشک‌های ایران از این سپر دفاعی عبور کردند. اما اسرائیلی ها روی یک چیزی هم حساب ویژه‌ای باز کرده بودند، روی ایالات متحده آمریکا که اونها رو در این حمله نظامی حمایت کنه و در نهایت هم تونستند پای آمریکا رو به این جنگ باز کنن. همونجور که توی برنامه قبلی بهتون گفته بودم، دونالد ترامپ با فرستادن توهای خودش از خاک ایالات متحده به ایران و حمله خودشون به سایت های هسته‌ای ایران، اصفهان، نتنز و فردو، عملاً اعلام کردن که قال برنامه هسته‌ای ایران رو کندند و عملاً ایران دیگه توانایی غنیسازی رو از دست داده، چیزی که مسئولین ایرانی اون رو تکذیب میکنن. نکته بسیار مهمی که باید بهش توجه کنیم اینه که سایت نتنز و فردو فقط برای تبدیل اورانیوم به سوخت نیروگاه برقی استفاده میشد و همون جور که ایرانی ها قبلا اعلام کردن ذخایر غنی شده خودشون رو از این مراکز خارج کرده بودن. در نتیجه اعلام این که برنامه هسته‌ای ایران یا امکان دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای کاملا از بین رفته یک دروغی بیش نیست. تا وقتی که این میزان از اورانیوم غنی شده 60% در دست ایران است، میتونن در مراکز مخفی خودشون اون رو به غنای بالاتر برسونن و در بمب هسته‌ای از اون استفاده کنن، چیزی که همیشه در طول 20 سال گذشته ایران اون رو انکار میکنه و همیشه مدعی این بوده که قصد تولید جنگ افزار هسته‌ای رو نداره و فقط فعالیتاش از نوع صلح‌آمیز است. هرچند آژانس بین المللی انرژی هسته‌ای هیچ وقت اسناد متقنی رو ارائه نداد که ایران در جهت دستیابی به سلاح هسته‌ای داره عمل میکنه، اما غربی ها همیشه مدعی بودن، مذاکراتی کردند، تحریم های
فلج کننده اقتصادی به ایران تحمیل کردند، ولی هیچ شواهد متقنی در این خصوص وجود نداشت عملا. اما اسرائیلی ها با توجه به تارگت هایی که برای خودشون از قبل تعیین کرده بودن، روی چیز دیگه هم حساب ویژه‌ای باز کرده بودن. اون هم نارضایتی یا شکاف بین حاکمیت و مردم ایران بود. چیزی که اونها توقع داشتن بعد از حملات اولیه و هدف قرار دادن نیروهای سپاه پاسداران، مردم در حمایت از اونها برخیزند. اما اینجور نشد. این معادله اونها جواب نداده ظاهراً و مردم ایران نشون دادن که در برابر تهاجم خارجی اقدام معکوس میکنن. هرچند با حاکمیت مشکل داشته باشن، اعتراضات گسترده‌ای به نحوه حکمرانی اونا داشته باشن، اما خاکشون رو به هر چیزی ترجیح میدن و علاقه‌ای به تصرف یا اشغال کشورشون توسط کشورهای خارجی ندارن. هرچند اسرائیل هم سابقه بسیار بدی از خودش در اذهان ایرانیان به جا گذاشته، با قتل عامی که در غزه و فلسطین کردند این رو نشون دادن که اونها به جان انسانها اهمیتی نمیدن. اما ایالات متحده آمریکا، همونجور که قبلا هم تو اون برنامه قبلی بهتون گفتم، با شومنی دونالد ترامپ از این جنگ بهره حد اکثری خودش رو برد. اونها با اقتدار اومدن برنامه هسته‌ای و یا سایت های هسته‌ای ایران رو مورد هدف قرار دادند، دور افتخار پیروزی خودشون رو زدند. بعد از اینکه ایران با اطلاع قبلی در مقام پاسخ به ایالات متحده آمریکا به بیس اونها در قطر حمله کرد و همه پرتابه‌های ایران هم در آسمان قطر رویت شد، هرچند همگی خنثی شدند توسط پدافند پاتریوت در قطر، به ناگاه ایالات متحده اعلام کرد که دو طرف درخواست آتش بس کردن و اونها هم طرفین رو ترغیب به این کار کردن. هرچند امروز هم سعی داشتن طرفین عدول کنن از آتش بس، با نهیب دونالد ترامپ به اسرائیل و شخص نتانیاهو از این نقض آتش بس جلوگیری کرد. چیزی که میخواد هنوز معلوم نیست، اما اظهارات ضد و نقیض و عملکرد ضد و نقیض اون همه رو متحیر کرده، چیزی که خارج از عرف دیپلماتیک یا سیاسی رایج دنیا بوده. هرچند تحلیلگران مغز فندقی فسیلی که سالهای سال تحلیل‌های اشتباه کردند، همه رو گمراه کردند، باز هم داشتن این کار رو میکردن که او یک تاجر است و او یک معامله گر است و او قمارباز است و اینها. او بیشتر از همه اینها یک شومن پوپولیسته که دنبال بازی های خودشه. خیلی وقتا حاکمیت آمریکا هم نمیتونه اون رو درست پیش بینی کنه. هرچند بازی بین ترامپ و نتانیاهو یک بازی پلیس خوب و بد بود نسبت به ایران، اما در نهایت اهدافی که از قبل تعیین کرده بودند رو تأمین کردند. هرچند خسارات غیر قابل انکاری هم متوجهشون توسط ایران شد، اما ایران عملاً بسیاری از مراکز نظامی، اشخاص مهم نظامی و هسته‌ای خودش رو از دست داد. امیدوارم که بعد از این
به سمت صلح پیش بریم. این تجربه تنهایی در دنیا تجربه بسیار عجیبی بود. هیچ کشوری عملا پشتیبانی نکرد ما رو. روسایی که این همه بهشون دل بسته بودید، با اروپا به مقابله برخواستید با فروختن سلاح‌های جنگی و پهپادها در مقابل اوکراین به روسیه، عملا غیر از محکوم کردن حملات اسرائیل و آمریکا کار دیگه ای نکرد. چینی ها هم همینطور. عملا هیچ کشوری به لحاظ نظامی پشتیبانی نکرد شما رو. فقط کافی بود ضربات شما به اسرائیل بیشتر میشه تا ببینید که چطور ناتو و کشورهای دیگه صف میکشن در دفاع از اسرائیل. امیدوارم که به جای شعارهای مرگ بر این و اون به شعار زنده باد و پاینده باد ایران فکر کنیم. به جای ایجاد تنش، تهدید و تخاصم به سمت نزدیکی به کشورهای دیگه با تکیه بر منافع ملی بریم، کاری که همه دنیا اقلای دنیا دارن انجام میدن و شرایط و منافع ملیشون رو به هر چیزی ترجیح میدن، اما در راستای تعامل نه تخاصم. خوشبینانه ترین سناریوها رو از این به بعد تجسم و تصور بکنیم، اما چیزی که برای ما در نظر گرفتن آیا یک آتش بس نیمبند با شرایط نامعلوم و بدون زمان و مشخصات کامله یا برنامه های دیگری برای ما ترتیب دادند. تو برنامه بعدی به این موضوع حتما میپردازیم و سناریوهای بعدی رو با هم دیگه بررسی میکنیم. اما تنها کاری که شما میتونید انجام بدید لایک و سابسکرایب کردن و شیر کردن چنل پلن بی که بتونه کیفیت و کمیت این برنامه و دلگرمی من برای تولید بیشتر برنامه ها کمک کنه. در نتیجه لایک و سابسکرایب کردن یادتون نره. امیدوارم اینترنتتون پایدار باشه و دلتون شاد و تنتون سلامت. تا برنامه بعدی ارادتمند، خدا نگهدار.